اورکا چه موجوداتی بودند؟ آیا بین اورکا تفاوت وجود داشت؟ ارباب تاریکی برای حکومت بر سرزمین میانه و برای مبارزه با عرفا و انسانها بزرگترین ارتش از اورکا رو در اختیار داشت. نژادهای مختلف اورکا چند دسته بودند و کجا زندگی میکردند؟ توی این ویدیو میخوام به معرفی همه اورکا و نژادهاشون بپردازم. با من همراه باشید. Lord Sauron! موجودات زشت به صورت برابر به وجود نیامده بودند. اورکا خودشون به چندین نژاد مختلف تقسیم میشن که نویسنده اسطوره جناب تالکین تاریخچه غنی و پرباری رو براشون در نظر گرفته. بین طرفدارای ارباب حلقه ها در مورد ریشه وجود اورکا اختلاف نظرهایی وجود داره. به طور مثال تصور میشه که مورگوت اولین ارباب تاریکی وقتی که عرفا رو به سرزمین میانه آورد اونا رو با قدرت خودش به موجودات کاملا جدیدی تبدیل کرد، یعنی اورکا. این اورکا که در ابتدا جزو گروه عرفا بودن در سرزمین میانه پخش شدن، تولید مثل کردن و اینطور شد که گونه جدیدی ازشون به وجود اومد. موجودات مورد بحث در ابتدا به مورگوت وفادار بودند، اما پس از ظهور ساورون به ارباب جدید تاریکی روی آوردند. البته بعد گفت که همچنان ریشه وجود اورکا یه سواله که احتمالی میشه داد، ولی من براتون بیشترین احتمال رو گفتم. یکی از اولین اورکایی که تو کتاب‌های ارباب حلقه ها معرفی شدن گروهی بودن که تو کوههای مهالود زندگی می‌کردن. اورکایی که توسط بیلبو و تورین در داستان هابیت به اونا برخوردن. این گروه از موجودات تو شکل گروه‌های بزرگ وابسته به هم در زیر زمین زندگی می‌کردن و رهبر و پادشاه خودشونو داشتن، مثل گریت گوبلین که در هابیت توسط گاندورف کشته شد. اورک‌های کوهستان مهالود در ابتدا به مورگوت خدمت می‌کردند، اما بعد از ظهور دومین ارباب تاریکی به خدمت ارباب ساورون در اومدن. این موجودات همیشه با دورفا مشکل دارن و باهاشون وارد جنگ شدن. اورک‌های آیزنگارد که تو فیلم‌های ارباب حلقه ها هم به چشم می‌خورن به سارومان وفادار هستن و در نزدیکی برج اورتانگ زندگی میکنن. بیشتر این اورکا در ابتدا تو کوهستان مهالود زندگی میکردن، اما بعدها تحت تاثیر سارومان و نیروی ساورون قرار گرفتن و به سمت ارباب‌های جدیدشون اومدن. سارومان روی این اورکا آزمایش‌های زیادی انجام داد و راه جدید و سریع برای تولید مثل اونا پیدا کرد. در بین این آزمایشات یه سری گونه فرعی جدید نظیر اوروک‌های و هالف اورکس به وجود اومدن که قادر به انجام کارهای خاصی هستن. جالبه بدونید که بیشتر اورکایی که در نبرد هلز دیپ حضور داشتن از همین نوع بودن. از اونجایی که سرزمین موردور تو عصر دوم و سوم در ارباب حلقه ها در اختیار ساورون بود، ارباب تاریکی تونست سپاه بسیار بزرگی از اورکا تو این منطقه به وجود بیاره. گفته میشه که بخشی از این اورکا در ابتدا جزو خادمان مورگوت بودن،
اما پس از نابودی اون چندین قرن در ماونت دوم زندگی کردند تا ساورون ظهور کرد. پس از اومدن ساورون، اورک‌هایی که وجود داشتن دوباره سازماندهی شدن و یه ارتش فوق‌العاده ترسناک رو به وجود آوردن. نکته جالبی که در مورد این گونه وجود داره اینه که اونا سرعت تولید مس زیادی دارن. دلیلش هم وجود نیروی تاریکی بود که در مردور وجود داشت. داستان ارباب حلقه ها زیاد به ناحیه شرقی پرداخته نمیشه، اما گفته میشه که این ناحیه خانه تاریک‌ترین موجودات تاریخ سرزمین میانه است. با توجه به اطلاعاتی که وجود داره، اورک‌های شرقی نسبت به اورک‌های غربی قدرتمندتر هستن، چون که مثل بقیه اورک‌ها در زمان سقوط مورگوت آسیب شدیدی ندیدن. برای قرن‌های زیادی اورک‌های شرقی به صورت مستقل فعالیت می‌کردند و به مرور زمان قوی‌تر و قوی‌تر شدند. این موجودات انقدر سرکش و یاغی شدند که حتی پس از بازگشت ساورون هم به آسانی از دستوراتش پیروی نمی‌کردند. یکی از بدترین اخلاق اورک‌های شرقی اینه که به هم نوع خودشون هم رحم نمی‌کنن و یه جورایی هم نوع‌های خودشون هم می‌خورن. هنوز هم به طور کامل اورک‌های شرقی از بین نرفتن. نیمه اورکا که به اسم مردان گوبلینی هم شناخته میشن، نتیجه تولید مس بین اورکا و انسان‌های شرور بودن. به گفته خود تالکین، اولین نیمه اورکا در زمان مورگوت به دنیا اومدن. مورگوت تو اون زمان انقدر قدرتمند بود که میتونست مغز انسان‌ها رو مسموم کنه و اونا رو وادار به ازدواج با اورکا بکنه. تو عصر سوم سارومان تعداد این نژاد رو 2 برابر کرد تا به پایه‌های ارتش تاریکی تبدیل بشن. نیمه اورکا به 2 دسته تقسیم میشن. گروه اول من اورکس هستن که ظاهری شبیه انسان دارن و گروه دوم با نام اورکمن شناخته میشن و بیشتر شبیه اورکا هستن. اورک‌های ها هم درست مثل نیمه اورکا حاصل ترکیب تاریک اورکا و انسان ها بودن، اما اورک‌های ها حالتی تکامل یافته دارن و نسبت به نیمه اورکا قوی تر هستن. این موجودات حتی در مقابل نور آفتاب هم ضعیف نیستن و به خاطر خونهای انسانی خودشون میتونن در روز هم کار کنن. ظاهرا اولین اورک‌های ها هم مخلوقات مورگوت بودن، اما این سارومان بود که در آیزنگارد اونا رو بیشتر و قدرتمندتر از همیشه کرده. این موجودات باعث افتخار سارومان بودن و اون همیشه به اینکه چنین موجوداتی رو خلق کرده بود به خودش افتخار میکرد. استاگاها تقریبا در تمامی گونه‌های اورکا وجود دارند و یه سری موجود دومپایه و ضعیف به حساب میشن. این موجودات بیشتر کارهایی مثل ساخت و ساز، حفر کردن، قطع کردن درختان و شکار رو انجام میدن و کمتر تو جنگل‌ها هستن. این 2 گونه ضعیف‌ترین اورک‌های ارباب حلقه ها هستن و توسط نژادهای برتر نظیر اورک‌ها مورد تحقیر قرار میگیرن. استافلرها هم شرایطشون مثل اسناگاها هستش و با جثه کوچیک شناخته میشن، اما اونا قدرت ردیابی بالایی دارن و میتونن هر چیزی رو پیدا کنن. به طور کلی هر گروهی که برای گشت و گذار به بیرون بره چند تا استافلر با خودش میبره تا در ردیابی بهشون کمک کنن. تو فیلم های ارباب حلقه ها تنها یه دفعه از لفظ هابگوبلین ها گفته میشه و به طور کلی اطلاعات زیادی در موردشون وجود نداره. وقتی که گاندالف در مورد اورکایی که بیلبو ممکنه تو سفرش با اونا روبرو بشه از هابگوبلین ها نام میبره. به گفته خود تالکین این اورکا جزو گونه‌های برتر و قدرتمند حساب میشن. این موضوع باعث شده که برخی از افراد فکر کنن که هابگوبلین به معنی یا شکل دیگه اورک‌های یا هالف اورکس
هستش، اما بیشتر از این نمیشه چیزی در مورد این گروه کمتر شناخته شده گفت. اینم از معرفی 8 نژاد اورکا. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. دوستتون دارم. خدافظ.